سلام، کیمیا هستم. به یه ویدیو دیگه خوش اومدید. تو موزه ویسکانسین آمریکا یه سر مومیایی شده نگهداری میشه که خیلی از محققا، خیلی از دانشمندا چندین سال روی این سر مطالعه کردن. به خاطر اینکه سوالات زیادی توی ذهنشون بود و میخواستن از طریق مطالعه این سر جواب اون سوالا رو پیدا کنن. هرچند که جواب اون سوالا رو نتونستن پیدا بکنن، ولی اون سر داستان عجیب و غریبی پشتشه. داستانی که امروز میخوایم در موردش صحبت بکنیم. به خاطر حساسیت‌های یوتیوب من نمیتونم عکس اون سر رو بذارم، ولی همین الان این عبارت رو اگر که توی گوگل سرچ بکنید اون سر رو میتونید ببینید. بعد از اینکه عکس سر رو دیدید، بیاید تا ادامه داستان رو واسهتون تعریف کنم. پیتر کرتن 26 می 1883 تو مولهایم آلمان به دنیا آمد. یه خانواده پرجمعیت 15 نفری، 13 تا بچه بودن. با پدر و مادرشون توی یه آپارتمان فسقلی یه خوابه زندگی میکردن. پدر پیتر کارگر ریخته‌گری بود. اصلاً وضع مالی خوبی نداشتن. همون چندرغاز پولی رو هم که در می آورد خرج خودش میکرد. در واقع خرج الکلش میکرد. پدر پیتر اصلاً آدم خوبی نبود. موقعی که عصبانی میشد یا وسایل خونه رو میشکوند یا اگر که شکوندن وسایل خونه راضیش نمیکرد میافتاد به جون زن و بچهش. انقدر زنشو کتک میزد که تمام تنش آش و لاش و سیاه و کبود میشد. از اونجایی که پیتر بچه بزرگ خانواده بود، معمولاً بچهای بزرگتر اینجور وقتا سعی میکنن دخالت بکنن، سعی میکنن که مادر و پدر رو توی دعوا از هم جدا بکنن. در نتیجه پدرش با پیتر از همه بیشتر بدرفتاری میکرد. بهش میگفت که تو دخالت نکن، من هر کاری که دلم بخواد میکنم. توی خونه به این کوچیکی قطعا هیچ حریم شخصی وجود نداره. واسه همینم پدر پیتر مست میکرد تا سرحد مرگ عرق میخورد. بعد زنشو جلوی تمام بچه‌ها مجبور میکرد که لباسای تنشو در بیاره و لخ شه. بعدم جلوی همه بچه‌ها به زنش تجاوز میکرد. فقط هم به زنش تجاوز نمی‌کرد، بلکه با دخترای خودش هم این کار رو انجام میداد. میدونم این کلیشه خیلی از پرونده هاست، ولی خب این اتفاقی بود که داشت توی اون خونه میافتاد. خب وقتی که بچه‌های کوچیک‌تر همچین صحنه‌هایی رو ببینن، خیلی زود جرقه‌های جنسی توی وجودشون زده میشه. خب به این چیزا فکر میکنن، این چیزا واسهشون عجیبه. بعد یهو از نزدیک میبینن و در نتیجه توی فکر میرن. یه بچه‌ای هم مثل پیتر از اون ور خیلی سریع به بلوغ جنسی زودرس رسید و تمام فکر و ذکرش رابطه جنسی شده بود. ولی خب توی همچین جهنمی قرار نبود که پیتر یه آدمی بشه که تمایلات جنسی عادی داشته باشه، دلش بخواد رابطه جنسی معمولی رو تجربه بکنه. توی همچین محیطی که پر بود از خشونت جنسی، خشونت فیزیکی، از پیتر حداقل قرار نبود چیز خیلی سالمی در بیاد. میرسیم به 9 سالگی پیتر. پیتر انقدر که از دست کارهای باباش خسته میشد، به خاطر اینکه بچه بزرگتر بود، مرتب از دست پدرش فرار میکرد، مرتب از خونه فرار میکرد، میرفت توی جنگل میخوابید. حتی شده چند روز اونجا میموند. کم کم به خاطر اینکه خب گرسنه بود، میبایست واسه خودش غذا تهیه میکرد، به جیببری و دزدی رو میاره. بعضی وقتا هم قایمکی وارد خونه‌های مردم میشد، از خونه‌های مردم هم حتی دزدی میکرد. پیتر چند تا دوست پیدا کرده بود که بعضی وقتا با هم دیگه میرفتن توی جنگل بازی میکردن، بعضی وقتا هم میرفتن کنار رودخونه مینشستن. یه روز با یکی از دوستاش که یه بچه 9 ساله بود، هم سن و سال خودش بود، داشتن کنار رودخونه بازی میکردن. بعد قایقا رو دیدید که با تیکه‌های چوب ساخته میشن، حالت انگار قایق دست سازن، خیلی هم محکم نیستن، با چوب و طناب میسازنشون. پیتر و دوستش هم یه دونه از همون قایقا درست میکنن و از ذوقشون سوارش میشن و هی باهاش از این ور رودخونه میرن اون ور رودخونه. ولی خب اتفاق عجیبی اون لحظه میفته. یکم رودخونه متلاطم بود، یکم مواج بود و در عین حال پیتر اون لحظه داشت فکر میکرد. داشت به این فکر میکرد که چی میشه اگه دوستشو بندازه توی آب. اون لحظه واقعا دوستش این کار رو انجام بده و اون کار رو انجام میده. از روی قایق دوستشو پرت میکنه توی آب. دوستش هی تقلا میکرده، خب شنا بلد نبوده، میخواسته از توی آب بیاد بیرون. ولی پیتر قایقو به حرکت در میاره. یه جوری قایقو تنظیم میکنه که دوستشو یه جوری گیر بندازه. یه جوری میشه که پیتر با قایق یه جای رودخونه وای میسته و دوستش زیر قایق گیر میکنه. همجور دست و پا میزده تا خودشو نجات بده، تا بالاخره پیتر متوجه میشه که دوستش از دنیا رفته، به خاطر اینکه دیگه دست از تقلا کردن میکشه. یعنی پیتر صحنه کشته شدن و غرق شدن دوستش رو از نزدیک میبینه و این در واقع نقطه شروع قتل‌های سریالی پیتر کرتن بود. اون بچه خیلی الکی از دنیا رفت و مرگش هم کاملا تصادفی اعلام شد، به خاطر مواج بودن رودخونه و هم اینکه خب هیچ کس نمیتونه قبول بکنه که یه بچه 9 ساله بیگناه یه بچه 9 ساله دیگه رو
از بین برده باشه. هیچکس به پیتر شک نمیکنه. و از اونجایی که پیتر مجازات نشد تصمیم گرفت که دوباره این حس رو تجربه بکنه، یه بار دیگه هم این کار رو انجام بده. پس یه دفعه دیگه هم که با یکی دیگه از دوستای 9 ساله خودش رفته بوده اونجا، همین کار رو با اون بچه هم انجام میده. اون بچه هم شنا بلد نبود و توی آب غرق شد و پیتر فقط غرق شدنش رو تماشا کرد. و خیلی عجیبه که هیچکس حتی از پیتر سوالی هم نپرسید. غرق شدن بچه دومی رو هم کاملا تصادفی اعلام کردن. تو همون سن و سال، موقعی که پیتر 9 سال 10 سالش بود، با یکی از مردای همسایه‌شون دوست میشه. کلا من خودم حس خوبی به این که یه بچه با یه آدم بزرگسال غریبه رفت آمد بکنه ندارم. بعد اگر که در مورد همسایه‌شون واسهتون بگم، اون موقع میفهمید که واقعا این رابطه عجیب غریبی بود. اون مرد همسایه شغلش این بود که سگ‌های بی خانمانو پیدا میکرد، جمعشون میکرد و میبردشون پناهگاه. خب خیلی هم کار قشنگیه، ولی اصلا اینجور نبود. درسته که وظیفه اون مرد این بود که حیونا رو نجات بده و ببرتشون پناهگاه، اما اون مرد در واقع یه آدم عوضی بود که فقط میخواست به حیونا آزار برسونه. اون اصلا حیونا رو دوست نداشت، ازشون متنفر بود. در واقع اون مرد یک مریض جنسی بود که تمایل خیلی زیادی به برقراری رابطه جنسی با حیونا داشت. مرد پیتر رو با خودش میبرد توی جنگلا، حیوانای بی خانمان سگا رو پیدا میکردن، ولی به جای اینکه جمعشون بکنن و ببرنشون به پناهگاه برسوننشون، مرد اولش حیوان رو میگرفت، دمش رو میشکوند. ظاهرا این راهیه واسه اینکه بفهمن یه حیوان سالمه یا نه. بعد اون حیوان رو میکشت. بعد از اینکه میکشتش، خون اون حیوان رو میخورد. بعدم خب جسد حیوان رو تیکه تیکه میکرد، چربیش رو با چربی خوک قاطی میکرد و میبرد توی بازار محلی میفروخت. و پیتر از تماشای تمام این بلاهایی که سر حیوونا میومد، از تماشای زشک شدن حیوونا، واقعا از ته دل لذت میبرد. همونطور که گفتم این مرد خیلی دوست داشت که با حیوونا رابطه جنسی داشته باشه. یه بار که یه حیوان رو گیر انداخته بودن، رو کرد سمت پیتر و بهش گفت که فقط یه راه وجود داره که یه کاری بکنی که یه حیوان از تو خوشش بیاد. بعدم همون لحظه جلوی چشمای پیتر که فقط یه بچه 9 ساله بود، شروع میکنه با آلت اون سگ بازی کردن. انقدر با آلت اون سگ بازی میکنه تا سگ به ارگاسم جنسی میرسه. پیتر و اون مرد از دیدن به ارگاسم رسیدن اون حیوان شدیداً لذت میبردن و پیتر مثل یه شاگرد حرف گوش کن مو به مو حرفای استادش رو گوش داد و آویزه گوشش کرد. سال 1894 خانواده پیتر به دوسلدورف جابجا میشن. بخاطر اینکه خب اونجا شرایط شغلی خیلی بهتر بود دیگه، به امید اینکه بابا یه کار بهتر پیدا بکنه، در نتیجه درآمدش بهتر بشه و بتونه خانواده‌اش رو حمایت بکنه. همین هم میشه پدره یه شغل خیلی خوب پیدا میکنه، درآمد خوبی هم داشته، ولی خب پدره که تغییر نکرده بوده. این آدم همون آدم بوده، فقط حالا جایگاهش بهتر شده بود. بازم پولاشو خرج خودش میکرد، خرج اعتیادش به الکل میکرد، زنشو کتک میزد، بچه‌هاشو کتک میزد. باز هم با وجود اینکه خونه جدیدی که رفته بودن خب بزرگتر از قبلیه بود، ولی جلوی چشم بچه‌هاش به زنش و دخترش تجاوز میکرد. تا اینکه بالاخره موقعی که پیتر 14 سالش بود، یه نفر ظاهرا متوجه میشه که پدر داره چیکار میکنه. هیچ کس نمیدونه کی، شاید هم مادر این کارو کرده. یه نفر میره و پدر پیتر رو لو میده، میگه که آره این داره با خانواده‌اش همچین کاری میکنه. پدرم به جرم تجاوز نمیشه گفت، به جرم برقراری رابطه نامشروع با محرم خودش میفته زندان. حالا چرا این شکلی جرمش رو توصیف کردم؟ به خاطر اینکه خب پدره به بچه‌هاش تجاوز میکرد، ولی اتهام تجاوز بهش وارد نمیشه. میگن که تجاوز نبوده، ارتباط یا زنا با محارم بوده. به خاطر همینم به 18 ماه حبس فقط محکوم میشه. پیتر خب خیلی از خونه فرار میکرد دیگه تا قبل از اینکه پدرش بیفته زندان. الان که دیگه باباش افتاده بود زندان، خیالش راحت بود بابا نیست، برمیگرده خونه. میخواست که کنار خانواده‌اش باشه، به هر حال بچه بزرگ بود. میخواست خانواده‌اش رو حمایت بکنه، میخواست که جای پدرش رو واسهشون پر بکنه. خب این خیلی قشنگه، خیلی نیت قشنگیه، ولی در واقع پیتر اصلا همچین آدمی نبود. آدمی که خب توی 9 سالگیش 2 تا بچه رو به قتل رسونده بود و با حیونا همون کارو کرده بود، نمیتونه همچین فکری رو عملی بکنه. الان که دیگه پیتر 14 سالش شده بود و داشت تمایلات جنسی خودش رو کم کم کشف میکرد، حالا درسته که قبلا خیلی کارها انجام داده بود، اما به این فکر رسید که هر چه زودتر باید با یه نفر رابطه جنسی داشته باشه.
میرفت توی مدرسه جلوی دخترا رو میگرفت، بهشون میگفت که سلام چطوری، دوست داری با هم دیگه سکس داشته باشیم؟ خب هیچ آدم عاقلی همچین چیزی رو قبول نمیکنه. میزنه و یه نفر قبول میکنه که باهاش رابطه داشته باشه بدون اینکه حالا با هم دوست باشن یا بدون اینکه چیزی بینشون باشه. واقعا جزئیاتش رو نمیدونم که اون دختر آیا از نظر عقلی سالم بوده یا شاید به خاطر سن کمش یا گول خورده یا هرچی، اطلاعی واقعا ندارم. ولی خب اون دختر قبول میکنه، بهش میگه که آره من باهات سکس میکنم. ولی خب روزی که میخواستن با هم دیگه سکس بکنن، باز هم بلا به دلایل کاملا نامشخص دختر میترسه، خودشو میکشه عقب. احتمالاً پیتر از اونجایی که ما میدونیم آدم وحشیه میخواسته یه کاری انجام بده، دختره هم ترسیده و در نتیجه بهش گفته که نه نمیخوام، پشیمون میشه و در نتیجه اون روز با هم دیگه سکس نمیکنن. پیتر بازم یه چند دفعه دیگه جلوی دختر مدرسه رو گرفت، حتی توی کوچه خیابون جلوی دختر رو میگرفت، هر بار یا فوش میخورد یا بهش جواب رد میدادن. برای همینم با خودش فکر کرد که خب با دخترا نمیتونم رابطه جنسی داشته باشم. پس دوباره یاد 9 سالگیش افتاد، یاد موقع‌هایی که از به ارگاسم رسیدن حیوونا لذت میبرد. پس تصمیم میگیره که دوباره بره سمت حیوونا. یه روز که پیتر داشت از توی یه جنگل رد میشد، یه سنجاب از روی شاخه یه درخت میپره روی دستشو گاز میگیره. من قبلا یه بار سنجاب گازم گرفته، دندوناشون خیلی تیزه، یعنی حتی اگه گازت هم نگیره فقط دندون بزنه به دستت واقعا دردت میگیره، خیلی دندوناشون تیزه. خلاصه پیتر اون لحظه خیلی هول میشه، از یه طرف درد داشته، از یه طرف میخواسته سنجاب رو از خودش دور بکنه. هی دستشو اینجوری میکنه که سنجاب دور شه، سنجاب هم ول نمی‌کرده، همونجوری دستشو چسبیده بوده. برای همینم با اون یکی دستش که آزاد بوده گلوی سنجاب بیچاره رو میگیره و انقدر فشار میده که سنجاب بدبخت از دنیا میره. و لحظه ای که سنجاب خفه میشه و میمیره، پیتر از ذوقش، از هیجانش به ارگاسم جنسی میرسه. از بعد اون قضیه پیتر متوجه شد که تمایلات جنسیش خیلی هیجان انگیزه و بیشتر به حیوونا معطوف میشه. پس به خودش فکر میکنه که بهتره که دیگه از این به بعد بجن که بره التماس دخترا بکنه، کارشو با حیوونا انجام بده، حالا یا با کشتنشون ارضا بشه، چون وقتی که سنجاب از دنیا رفت شدیداً به هیجان رسید و واقعاً ارضا شد، ارضای جنسی شد. پس میره توی یه مزرعه، یه عالمه گوسفند اونجا بودن. میره سراغ یکی از گوسفندا، با اون گوسفند بیچاره رابطه جنسی برقرار میکنه، ولی رابطه جنسی خیلی بهش لذت نمیداده. پیتر دنبال یه چیز جذاب‌تر بوده. یه چند باری با گوسفندا رابطه داشته، ولی خب گفتم پیتر هیجان رو خیلی دوست داشت، تا اینکه یه بار با خودش یه دونه چاقو میبره. وارد مزرعه میشه، یه گوسفند همجوری اتفاقی انتخاب میکنه. در حین حال که داشته باهاش رابطه جنسی برقرار میکرده، به گوسفند بیچاره شروع میکنه به چاقو زدن. از بدن گوسفند خون میزنه بیرون و پیتر با دیدن خون گوسفند به ارگاسم جنسی میرسه. انقدر این کار به پیتر هیجان میداد، انقدر از این کار خوشش اومد که بعضی وقتا که میرفت تو مزرعه اصلا دیگه با حیوونا کاری نداشت، اصلا دیگه باشون سکس نمیکرد، فقط بهشون چاقو میزد. موقعی که از بدن اون حیوانای بیچاره خون میزد بیرون، پیتر ارضا میشد، به ارگاسم جنسی میرسید. پیتر با خودش فکر کرد که یکم تنوع بده، از گوسفندا سویچ میکنه میره روی خوکا. با خوکا یه مدت رابطه داشت، ولی باز هم به این نتیجه رسید که نه، خود رابطه نیست که به پیتر لذت میده، بلکه اون دیدن خونه که پیتر رو به وجد میاره. پس در نتیجه در کنار گوسفندا به خوکا هم چاقو میزد و با دیدن خونشون به ارگاسم میرسید. یه روز پیتر داشت از توی یه پارک رد میشد. دیدید توی بعضی از پارک‌های دریاچه هست، وسط دریاچه یه قوه، چشمش میفته به اون قوه، یه فکری به ذهنش میرسه. از اونجایی که همیشه چاقوش همراهش بوده، با چاقو سر قوی بیچاره رو میبره. همون موقع که خون از سر قو میزنه بیرون، یهو هوس میکنه که خون قو رو بخوره. همین کارو میکنه، میره سرشو میچسبونه به گردن قو و از خونش شروع میکنه به مکیدن. و موقعی که خون قو رو میمکه، به ارگاسم میرسه. تا 2 سال آینده برنامه همین بود. یا با حیوونا رابطه جنسی داشت، یا بهشون چاقو میزد، یا فقط میکشتشون. ولی در کل پیتر فقط با دیدن خون بود که ارضا میشد. دیدید بعضیا مثلا میخوان خود ارضایی بکنن، حالا یا فیلم نگاه میکنن یا به یه چیزهایی فکر میکنن، تصویر سازی میکنن، خیال پردازی میکنن. پیتر هم همین کارو میکرد، ولی موقعی که داشت خود ارضایی انجام میداد، توی فکرش فقط به خون فکر میکرد. یعنی حتی اگر داشت به یه لکه خون فکر میکرد، یعنی حتی اگر هیچ حیوانی یا هیچ انسانی توی تفکراتش نبود، فقط به خود خون فکر میکرد، در جا به ارگاسم میرسید.
بالاخره سال 1901 در حالی که پیتر 18 سالش بود و پدرش روز به روز آزارگرتر و بدتر شده بود، اصلا دیگه نمیتونستی پدر رو کنترلش بکنی، مادر بالاخره طلاق میگیره، بچه‌ها هم با خودش میبره، یعنی پدر رو ولش میکنن. از اونورم خب دیگه پیتر الان باید میرفته یه فکری به حال خودش میکرده. پیتر میره یکی از شهرهای اطراف دوسلدورف و اونجا واسه خودش تنها زندگی میکرده تا بالاخره اولین دوست دخترش رو اونجا پیدا میکنه. نمیدونم چه اتفاقی واقعا افتاده بوده، ولی انگار از بعد طلاق پدر و مادرش، از بعد اینکه احساس کرد که دیگه آزاد شده، دیگه پدر نیست که رو مخش بره، با خودش فکر کرد که بذار بیام توی دنیای آدما، بذارم یه مدت دست از سر حیوانای بیچاره بردارم، ببینم دنیای آدما چه شکلیه. دوست دخترش در واقع یه کارگر جنسی بود که 1-2 سالم از پیتر بزرگتر بود. خب اوایل با هم دیگه رابطه جنسی نرمال داشتن، همون کاری که بقیه انجام میدن، ولی همونجور که ما میدونیم پیتر آدم نرمالی نیست که رابطه جنسی نرمال راضیش بکنه. در نتیجه از بعد دفعه دوم، سوم، چهارم به دختره میگه که دوست دارم رابطه‌مون یکم خشن‌تر باشه. دختره مشکلی نداشت. اوایل رابطه جنسی یک کوچولو خشن داشتن، بعد کم کم خیلی خشن شد، بعد کم کم پیتر دختره رو توی حین رابطه کتک میزد. باز دختره با کتک هم مشکلی نداشت، تا اینکه کم کم پیتر توی حین رابطه دختره رو خفش میکرد، جو گلوشو میگرفت، فشار میداد. خیلی خب این کار رو انجام میدن، برای من خیلی عجیبه، نمیدونم چه لذتی داره، ولی خب به هر حال بعد این کارا رو که با هم انجام میدادن، دختره هیچ وقت اعتراض نمیکرد، ولی یه بار چنان گلوی دختره رو محکم فشار میده که واقعا دختره اون لحظه احساس کرد که دیگه نمیتونه نفس بکشه. کلی تقلا میکنه، التماس میکنه تا بالاخره پیتر ولش میکنه. حالا یا پیتر ولش میکنه یا از زیر دست پیتر فرار میکنه، مشخص نیست، ولی دختره بعد از اون لحظه، بعد از اینکه از پیش پیتر میره، بلافاصله میره پیش پلیس و از پیتر شکایت میکنه. به خاطر اتفاقی که افتاده بوده، به خاطر کاری که پیتر حین رابطه با اون دختر انجام داده بود، پیتر فقط 1 هفته میره زندان. بعد از اینکه از زندان میاد بیرون، خب دختره کلا دیگه فرار میکنه از دست پیتر، دیگه میترسیده ازش، نمیتونست بره دوباره برگرده با دختره. نمیدونم واقعا از کجا در عرض 1 هفته با یه زن جدید دوست میشه. اون خانم یه چند سالی از پیتر بزرگتر بود، یه دختر 16 ساله هم داشت. همون اتفاقات توی اون رابطه هم میفته. اوایل رابطه جنسی نرمال، بعد یکم خشن، بعد کتک و خفه کردن. اون خانومم مثل اون دوست دختر قبلی حقیقتا دیگه از جای به بعد با پیتر حال نمیکنه، بهش میگه که من احساس میکنم تو داری به من آسیب میزنی. ولی موقعی که این خانمه میخواد با پیتر رابطه‌شو تموم بکنه، پیتر تهدیدش میکنه، میگه که حق نداری منو ول کنی، اگر که بخوای رابطه‌تو با من قطع بکنی، من یه بلایی یا سر خودت میارم یا دخترتو میکشم. ولی اون خانمه واسش مهم نبوده، با پیتر رابطه‌شو تموم میکنه. از قضا تو همون تایم، یعنی همزمان، پیتر از اونجایی که خب دزدی هم میکرده بعضی وقتا، به جرم دزدی پیتر رو میگیرن، دستگیرش میکنن، میفته زندان. 8 ماه واسش حبس در نظر میگیرن که این واقعا خیلی جالبه، منو یاد پرونده رکس آلن کربز میندازه. به خاطر دزدی پیتر 8 ماه میفته زندان، ولی به خاطر اون رابطه جنسی وحشتناکی که داشته، دختره رو واقعا داشته میکشته، داشته خفش میکرده، فقط 1 هفته افتاده بود زندان. خلاصه پیتر میفته زندان، یه 8 ماهی اون تو بود. بعد از 8 ماه که آزاد میشه، میره سراغ اون خانم، ولی با اون خانم کاری نداشته. در واقع میره سراغ دختر 16 ساله اون خانم. اون دختر یه دختر خیلی ساده و خونگی بوده که از هیچی خبر نداشته، اصلا دست چپ و راستش رو نمیتونسته اصلا تشخیص بده. پیتر خیلی زیر گوش اون دختر میخونه تا رازیش میکنه با هم دوست شن. اینو یادتون نره، یعنی این مهمه که بگم. اینجور نیست که الان این چیزایی که من دارم میگم بگیم که واو چه وحشتناک، پیتر یه مرد سمبالای پدوفیل عبسی بوده، میخواسته مخ این دختر رو به کار بگیره. نه، در حالی که اون دختر 16 سالش بود، پیتر فقط 19 سالش بود. یعنی خب از نظر سنی خیلی چیز عجیب و غریبی نبود، ولی خب دیگه ما میدونیم تو کشورهای آمریکایی یا توی انگلیس تو نمیتونی وقتی که خودت بالای 18 سالی با یه دختر زیر 18 سال دوست بشی. این از این. دوم این که این پیتر، این آدم یه زمانی با مادر این دختر دوست بوده و کلی اون زن رو آزار داده. و سومین مورد این که پیتر کلا آدم درستی نبود و نمیبایست با یه دختر پاک و معصوم و بیگناه
16 ساله دوست بشه. به هر حال اون دختر گول میخوره، با پیتر دوست میشه، ولی خب پیتر همون رابطه‌های جنسی خشن رو با اون دختر داشته تا اینکه دیگه دختر خسته میشه، میره به مادرش میگه، مادرش هم بهش میگه که من پشتتم، من ازت حمایت میکنم، رابطه‌تو باهاش قطع کن، هیچ غلطی هم نمیتونه بکنه. اون دختر هم همین کارو میکنه، با پیتر رابطه‌شو قطع میکنه، ولی پیتر خیلی عصبانی میشه. از اون ور مادره دکش کرده بوده، از این ور دختره، واسه همین هم یه اسلحه جور میکنه، میره در خونه‌شون، از پشت پنجره خونه‌شون همینجور شروع میکنه به شلیک کردن. خدا رو شکر اون تیرا هیچ کدوم به مادر دختر اصابت نمیکنه، ولی اتفاقی که بعدش میفته خیلی جالبه. پیتر موقعی که تیراندازی میکنه، این اولین بار بوده تو زندگیش که تیراندازی میکرده. درسته تیرش به خطا میره، ولی از شدت هیجان اون لحظه که مادر و دختره جیغ میزدن توی خونه، این ور اون ور میدویدن، میخواستن پناه بگیرن که تیر بهشون برخورد نکنه، از دیدن این صحنه ها پیتر به ارگاسم جنسی میرسه. اون لحظه بود که پیتر با خودش گفت پشمام، تیراندازی هم منو ارضا میکنه. یعنی واقعا من نمیدونم این آدم چرا برای همه چی ارضا میشه، چرا کلا اینقدر حسش قوی بوده. خلاصه یاد یکی از دخترای دوران مدرسه میفته که پیتر خیلی توی کفش بود، ولی خب دختره هیچ وقت بهش پا نمیداد، از پیتر خوشش نمیومد. به این فکر میکنه که چقدر خوب میشه اگر که من به اون دختره تیر بزنم. اینا فانتزیای ذهنیش بود، یا میگم لحظه هایی که خود ارضایی میکرد میشه به این چیزا فکر میکرد. بعد مثلا تو تصوراتش به اون دختر تیر میزد، بعد با تیر زدن به اون دختر به اورگاسم میرسید. همین کارو میکنه، همون اسلحه‌شو رو برمیداره، میره میگرده دنبال دختره رو پیدا میکنه، ولی نمیره جلو که باهاش صحبت بکنه. دورا دور دختره رو زیر نظر میگیره، چندین هفته چندین ماه دختره رو تعقیب میکنه، محل کارش رو یاد میگیره، خونش رو یاد میگیره، پشت خونش کمین میکرده، لای بوته ها مینشسته، دختره رو از دور نگاه میکرده، تا اینکه بالاخره یه روز صبح که دختره از خواب بیدار شده بوده، میخواسته از اتاقش بره بیرون، پیتر همونجور که روبروی خونه دختره کمین کرده بوده، از دور با اسلحه‌اش از پنجره دختره شلیک میکنه. دختره سریع فرار میکنه، از اتاقش میره بیرون، یه جایی که توی تیررس پیتر نباشه. و اون لحظه با وجود اینکه باز هم تیر پیتر به خطا میره، ولی پیتر به هیجان میاد و به ارگاسم جنسی میرسه. دختره تو همون مدتی که پیتر داشته تیراندازی میکرده قیافه پیتر رو میبینه، میفهمه که این کیه. خیلی سال هم از دبیرستانشون نگذشته بوده دیگه، قیافش رو میشناخته. واسه همین میره و ازش شکایت میکنه. پیتر رو دستگیرش میکنن و پیتر میفته زندان، ولی خب بعد از 1 سال از زندان آزاد میشه. میرسیم به سال 1905 و پیتر الان دیگه 22 سالش شده، میبایست به ارتش ملحق بشه. ولی خب موقعی که میره به ارتش ملحق میشه میفرستنش فرانسه و پیتر خب اصلا خوشش نمیومده، دوست نداشته بره فرانسه، برای همین هم از ارتش فرار میکنه. الان که دیگه از ارتش فرار کرده بوده و واسه خودش ول میچرخیده، خب بیکار بوده دیگه، از بیکاری زیاد می‌نشسته، به این فکر میکرده که خب چی پیدا کنم که دوباره باهاش ارضا بشم، چی دیگه الان منو به وجد میاره. آها، آتیش زدن. پیتر کشف میکنه که چقدر آتیش زدن ملک و املاک دیگرون هیجان انگیزه. میرفت انبارهای کاه رو آتیش میزد، مزرعه ها رو آتیش میزد. پیتر حتی بعضی وقتا یه طویله های رو آتیش میزد که بعدا مشخص میشد که یه سری حیوان توی اون طویله ها بودن. یعنی هم به ملک ضرر مالی میزد و هم باعث کشته شدن حیوانات بیگناه میشد، تا اینکه بالاخره دستگیرش میکنن. موقعی که دستگیرش میکنن و میفهمن که پیتر کیه، اون موقع متوجه میشن که آره این فراری هستن، این از ارتش فرار کرده بوده، برای همین هم زندانش میکنن. پیتر تو زندان با یه گروه متجاوز منحرف جنسی رفیق میشه. ببینید پیتر چی بوده که اونا بعد از اینکه سرگذشت پیتر رو میفهمن بهش لقب پادشاه منحرفان رو میدن. یعنی پیتر قشنگ همشون رو گذاشته بوده توی جیب کوچیکش، اونا ازش حساب میبردن. پیتر واسهشون تعریف میکرد که چی کاره کرده. حالا خیلی از حرفاش اثبات نشده، شاید خالی بسته بوده، هیچ کس نمیدونه، ولی در کل یه جوری شده بود که اونجا خیلی بهش احترام میذاشتن این منحرفا. نه که ازش بترسن، ولی به نظرشون دیگه یه سور به همشون زده بود. پیتر واسهشون تعریف کرده بود که یه بار یه کاری کرده که واژن یه خانم خونریزی کنه، نه از طریق رابطه جنسی ها، انگار مثلا با چاقو به واژن اون خانم زده و همون لحظه که خون فوران کرده از واژن اون خانم، پیتر اون خون رو نوشیده.
و این اتفاق یکی از بزرگترین و بهترین دستاوردهای زندگی پیتر بود و به هر کی میرسید، به هر منحرف و به هر متجاوز جنسی توی زندان میرسید، این خاطره رو واسش تعریف میکرد. پیتر آدم خیلی خودشیفته‌ای بود، به حرف هیچ کس گوش نمیداد. خب تو وقتی که زندانی هستی یک جا، موظفی که طبق قوانین و اصول زندان رفتار بکنی، ولی پیتر اینجور نبود. از دستورات سرپیچی میکرد، به حرف نگهبانا گوش نمیداد، همیشه باشون درگیر بود. نگهبانا هم واقعا از پیتر خوششون نمیومد، چون خب به حرفشون گوش نمیداد دیگه. برای همین بیشتر وقتا پیتر رو میفرستادن سلول انفرادی. هم این که توی سلول انفرادی میفرستادنش، هم این که توی همون سلول انفرادی میبستنش به تخت، با زنجیر میبستنش به تخت. حتی بعضی وقتا میشد هفته ها به پیتر غذا نمیدادن. برای همینم پیتر یه بار انقدر از این اوضاع خسته میشه که رگ دستشو میزنه. میرسوننش بیمارستان، نجاتش هم میدن، به خاطر اینکه رگشو خیلی عمیق نبریده بوده. ولی ما میدونیم پیتر چقدر خون دوست داره. خدا میدونه، شاید اصلا رگ دستشو زده بود که خون ببینه به وجد بیاد، نمیدونم. یعنی ممکنه که خودکشی نبوده باشه، ولی به هر حال انقدر از دیدن خون خودش به وجد میاد که تو مسیر رسوندنش به بیمارستان و حتی توی خود بیمارستان از تمام پزشک‌ها سوال میپرسیده در مورد خونش، در مورد گروه خونیش. آیا من فشار خون دارم؟ خونم چقدر غلیظه؟ خلاصه بعد از اینکه نجاتش دادن، دوباره برش گردوندن به سلول انفرادیش. شاید بشه گفت توی 8 سال مدت حبسش، پیتر شاید 70% دوران حبسش رو توی سلول انفرادی گذرونده بود. آدم همین جوریش، آدم عادی، آدم نرمال، توی تنهایی واقعا ممکنه دیوونه بشه. بعد شما فکر کنید آدمی که همچین پیش زمینه ای داره، آدمی که فکرش این مدلیه، توی تنهاییش به چه چیزها ممکنه فکر بکنه. عین اون 8 سال حبسش رو پیتر فقط فکر میکرد، مخصوصا که خب تنها بود، هم صحبتی نداشت، خودش بود و خودش فقط فکر میکرد به فانتزیای جنسیش، به اینکه بعد از اینکه آزاد شد دیگه چیا رو تجربه بکنه. مواقعی که توی خلوت خودش داشت خیال پردازی میکرد که از اون ور حالا به ارگاسم جنسی برسه، یه بار تصور کرد که توی یه جمعیه، توی اون جمع یه عالمه آدم هستن، پیتر یه چاقو برداشته میره از اولین آدم شروع میکنه تا آخرین آدم به تک تکشون چاقو میزنه. بعد دوباره توی تصوراتش یه خانم رو میبینه، یه خانمی که توی همون جمع بوده که با چاقو زدن پیتر شکمش پاره شده، دل و رودش ریخته بیرون. به محض اینکه پیتر این صحنه رو تصور میکنه به ارگاسم جنسی میرسه. میرسیم به 30 سالگی پیتر و سال 1913. پیتر بعد از 8 سال از زندان آزاد میشه، در حالی که مغزش داشته منفجر میشده، از بس فکر تو سرش داشته، از بس ایده های جدید و خلاقانه به ذهنش رسیده بوده. پیتر دیگه تصمیم گرفته بود آدم کشتن رو به معنای واقعی تجربه بکنه، هرچند که توی 9 سالگیش 2 بچه رو به قتل رسونده بود و بین سال 14 سالگیش تا 18 سالگیش هم باعث کشته شدن کلی حیوان بیگناه شده بود، اما الان واقعا تمایل داشت که یک انسان رو از بین ببره. 25 می 1913 پیتر به قصد دزدی وارد یه خونه میشه. واقعا قصدش دزدی بوده. خونه رو میگرده، میبینه که نه، چیز خاصی توی اون خونه نیست. بعد اتفاقی در یکی از اتاقای خونه رو باز میکنه، میبینه که یه دختر بچه توی اون اتاق خوابیده. اون اتاق متعلق به یه دختر بچه 10 ساله به اسم کریستین کلاین بود. کریستین خواب بود. موقعی که پیتر چشمش به کریستین افتاد، تمام فانتزیای جنسی که توی این 8 سال تو زندان بهش فکر کرده بود یهو اومد توی ذهنش. رفت بالای سر کریستین، دستاشو دور گردن کریستین حلقه کرد و شروع کرد به فشار دادن. کریستین یهو از خواب پرید، نمیدونست چه اتفاقی داره میفته. یه غریبه بالا سرش بود که داشت خفش میکرد. کریستین با وجود اینکه کوچیک بود، با وجود اینکه بچه بود، ولی شروع کرد به تقلا کردن، شروع کرد به جنگیدن با پیتر. به دستاش ناخن میکشید، بهش مشت میزد. از اونجایی که پیتر داشت گلوشو فشار میداد، جیغ زدن واسه کریستین خیلی سخت بود. جیغاش مثل جیغ خفه بود. تمام تلاشش رو داشت میکرد که جیغ بزنه تا پدر و مادرش رو صدا بکنه، ولی خب موفق نشد، تا بالاخره از هوش رفت. کریستین هنوز زنده بود و پیتر بهش تجاوز کرد. بعد از چند دقیقه هم چاقوش از جیبش در آورد و گلوی کریستین رو بیخ تا بیخ برید. و همون موقع با دیدن خونی که از گلوی کریستین بیرون زد، پیتر به ارگاسم جنسی رسید و همزمان با به ارگاسم رسیدن پیتر، کریستین از دنیا رفت. روز بعد پیتر برگشت جلوی در اون خونه، دید که همه مردم جمع شدن، پلیس هم اومده، میخواست ببینه که
کی چی میدونه، میخواست ببینه که پلیس چی پیدا کرده. لابلای مردم میچرخید. مردم خب در مورد اتفاقی که افتاده بود صحبت میکردن. یه کافه روبروی خونه کریستین بود. پیتر میره توی کافه میشینه روی یکی از صندلی‌ها، میبینه که متصدی بار، میبینه که مردم همه دارن در مورد این اتفاق صحبت میکنن که وای چه اتفاق ترسناکی افتاد. یه غریبه وارد شده توی این خونه، گلوی این دختر بیچاره رو بیخ تا بیخ بریده. دیگه خب جسد رو همه دیده بودن. اون موقع هم اینجوری نبود که خیلی بتونی از پخش شدن اطلاعات جلوگیری بکنی. همه داشتن در مورد این اتفاق ترسناک صحبت میکردن که پیتر از شدت هیجان همونجور که روی صندلیش پشت میز نشسته بوده به ارگاسم جنسی میرسه. چند روز بعد مراسم خاکسپاری کریستین برگزار شد. پیتر قایم مکی میرفت سر خاک کریستین، دست میزد به خاک تازه‌ای که بالای قبر کریستین بود و هر بار به اون خاک دست میزد به ارگاسم جنسی میرسید. پلیس به هیچ غریبه‌ای واسه قتل کریستین مظنون نبود، به خاطر اینکه قاتل احتمالی خودشون رو خیلی زود دستگیر کردن که در واقع یه آدم بیگناه بود. اون فرد عموی کریستین بود. عموی کریستین چند روز قبل از این اتفاق رفته بوده خونه کریستین، با پدر مادر کریستین سر یه مسئله‌ای دعوا شده بوده. دعوا خیلی شدید بوده. حالا عموه شاید تهدید کرده، شاید مثلا یه چیزی گفته بوده. با عصبانیت از اونجا میره. الان که این اتفاق واسه کریستین افتاده بود، همه میگفتن که کار عموشه. به خاطر اینکه از پدر کریستین انتقام بگیره بابت اون دعوایی که کردن، اومده این بلا رو سر کریستین آورده. ولی خب پیتر مقصر بود. عموی کریستین کاملا بیگناه میفته زندان به جرم قتل برادرزادش. همطور که میدونید این پرونده خب خیلی قدیمیه، در واقع زیرخاکی به حساب میاد. با اینکه اطلاعات زیادی ازشون بیرونه، ولی خیلی چیزا هم هست که خب جزئیاتش رو ما نمیدونیم. ولی فقط به صورت کلی اینو میتونم بگم که از بعد از کشته شدن کریستین، پیتر مسبب قتل خیلی های دیگه هم میشه که اطلاعاتی از اونا در دسترس نیست، که البته شاید همون افراد زنده مونده باشن. حالا من توضیح میدم که دقیقا منظورم چیه. پیتر یه تبر ورداشته بود توی خیابون، شبونه راه میافتاد پشت سر آدما، به سرشون ضربه میزد، با دیدن خونشون به ارگاسم جنسی میرسید. یه بار یه خانومی در خونه خودش وایساده بوده، داشته کلید مینداخته بره داخل، پیتر از پشت سر میاد با تبر به سرش ضربه میزنه، خون میزنه بیرون، خانم میفته پایین، پیتر به ارگاسم میرسه، از اونجا فرار میکنه. یه بار دیگه هم یه آقایی همجوری واسه خودش روی نیمکت پارک نشسته بوده که پیتر به اونم ضربه میزنه، خونی که از سرش میاد و میبینه، به ارگاسم میرسه. باز میره یه جا، یه انبار کاهی بوده، اون کاها رو آتیش میزنه. یه آقای اتفاقا اونجا خوابیده بوده که شاید با آتیش گرفتن کاها اون آقا هم آتیش گرفته باشه و مرده باشه. خیلی های دیگه، کلی زن، کلی بچه، باز پیتر رفته بوده بهشون تبر زده بوده، بهشون چاقو زده بوده، ولی خب نه ما اسمشون رو میدونیم و نه اینکه سرنوشتشون چی شده و احتمالش خیلی زیاده که اون اشخاص زنده نمونده باشن. خب به هر حال ضربات تبر هر کسی رو از پا در میاره. برای همینم این قسمت ماجرا رو خیلی در موردش اطلاعات نداریم، ولی میدونیم که این اتفاقات افتاده. حملات یکهویی پیتر به آدم‌های کاملا تصادفی، زن، دختر، بچه، نمیدونم پیرمرد، پیرزن، اتفاق میافتاد. و خب اگه بخوای این افراد رو حساب بکنی، به اضافه کریستین و به اضافه اون دوتا دوست پیتر که توی 9 سالگی از دنیا رفتن، تا الان میشه گفت پیتر احتمالاً مسبب قتل 6 نفر یا حتی بیشتر شده باشه. میرسیم به جولای 1913 در حالی که پیتر یه شاه کلید پیدا میکنه. اینکه اون شاه کلید رو از کجا پیدا میکنه هیچ کس نمیدونه، ولی خب چیزی که نباید افتاده بود دست پیتر، یه آدم کاملا مریض و خطرناک که الان به خیلی از خونه ها میتونست دسترسی داشته باشه. شاه کلیدا معمولا اینجوریه که مثلا قفلای ساختمون رو باز میکنن، ولی اون زمان خب قفلا خیلی حرفه‌ای نبودن دیگه. یه شاه کلید ممکن بود در کل خونه های یه محله رو حتی باز بکنه. پیتر انقدر هیجان زده بود از اینکه همچین چیزی الان توی دستشه، راه افتاد توی خیابون، همینجور خونه ها رو نگاه میکرد. میتونست در هر کدومو که میخواد باز بکنه. بالاخره از شکل و شمایل یه خونه خوشش میاد و همجوری اتفاقی کلید میندازه و وارد اون خونه میشه. پیتر میره داخل و از پله‌های خونه میره بالا، وارد اتاق خواب یه دختر 17 ساله به اسم گرترود میشه. گرترود یه اسم آلمانیه. از اینجا به بعد قراره اسم گرترود رو زیاد بشنوید. پیتر دقیقاً مثل کریستین میره بالای سر گرترود و شروع میکنه به خفه کردنش.
گرترود هم همون موقع چششو باز میکنه، مثل کریستین شروع میکنه به مقابله کردن، اونم میاد جیغ بزنه. منتها پیتر انقدر محکم گلوش رو فشار میده که تمام تارای صوتیش آسیب میبینه، واسه همین اصلا نمیتونسته که جیغ بزنه. انقدر محکم گلوشو فشار میده تا بالاخره گرترود دست از تقلا برمیداره و بر اثر خفگی از دنیا میره. منتها از گلوش خون میزنه بیرون، از گلوش و دهنش خون همینجور شروع میکنه به بیرون اومدن و پیتر با دیدن اون خون به اورگاسم جنسی میرسه. همین واسه پیتر کافی بود. بعد از اینکه به اورگاسم رسید از اون خونه رفت. جنگ جهانی اول دیگه شروع شده بود. پیتر میبایست دوباره میرفت به ارتش ملحق میشد. این بار هم باز فرار میکنه، ولی خب دستگیرش میکنن و باز 6 سال میفته زندان. دقیقاً تا آخر جنگ پیتر توی زندان میمونه. بعد از 6 سال توی 37 سالگی آزاد میشه. جایی رو نداشته بره، میره با خواهرش زندگی میکنه. باز دوباره توی این فصل از زندگیش هم تصمیم میگیره که آدم بشه، وارد یه رابطه درست حسابی بشه و دیگه سالم زندگی بکنه. خواهرش هم تصمیم میگیره که واسهش یه آستینی بالا بزنه. برای همینم با دوستش آگاستای 41 ساله آشناش میکنه. آگاستا موقعی که 20 سالش بوده با یه باغبون دوست میشه، یه چند سالی با هم بودن، نامزد میشن. اون پسر کلی وعده وعید به آگاستا داده بوده، بهش گفته بوده باهات ازدواج میکنم، ولی بنا به دلایل نامشخص بعد یه مدت میزنه زیرش و به آگاستا خیانت میکنه. آگاستا هم از شدت عصبانیت یه اسلحه جور میکنه و نامزدش رو به قتل میرسونه. به خاطر همونم 5 سال میره زندان. اینو گفتم که بگم خب آگاستا خیلی هم حالا بگی آدم پاک و بدون سابقه نبوده، ولی خب به هر حال الان با پیتر دوست شده بود، با یه آدم کاملا ترسناک، ولی خب هیچی در مورد پیتر نمیدونست و خب پیتر هم نمیخواست اجازه بده که آگاستا بدونه که پیتر در واقع کیه. وقتی که همدیگه رو میبینن دیدین میگن خدا در تخته رو برای هم جور میکنه، خیلی از هم خوششون میاد، مجذوب هم میشن. دوران دوستیشون خیلی کوتاه بود، خیلی سریع نامزد میشن و بعداً با هم دیگه ازدواج میکنن. البته همونجور که انتظار میره ازدواجشون اصلاً ازدواج موفقی نبود. پیتر خب کلاً بلد نبود با زنها چجوری رفتار کنه. دقیقاً هم شده بود مثل پدرش. مرتب آگاستا رو کتکش میزد، بهش توهین میکرد، بهش فحش میداد. حتی رابطه جنسی که با هم داشتن معمولاً زوری بود، یعنی به زن خودش تجاوز میکرد. اون سری یه کامنتی دیدم، یه نفر فکر کنم زیر ویدیوی فرد وست نوشته بود که چرا میگی به زنش تجاوز کرد؟ خب زنش بوده دیگه. یعنی مثلا منظورشون بود که خب وقتی که تو رابطه جنسی با زنت داری تجاوز محسوب نمیشه، ولی اصلا اینجور نیست. هر مدل هر رابطه جنسی که تو با یه نفر داشته باشی طرف راضی نباشه، حتی اگه کتکش نزنی، حتی اگه با معاشقه همراه باشه ولی طرف نخواد، تجاوز به حساب میاد، حالا چه زنت باشه چه یه آدم کاملا اتفاقی توی خیابون باشه. به هر حال پیتر به آگاستا تجاوز میکرد. حتی موقعی که بهش تجاوز میکرد بهش میگفت که سامان بک همجور بمون، تکون نخور، حرف نزن، مثل یه جسد، انگار که تو مثلا یه جسدی. و خب این نشون میده که پیتر داشته کم کم به این فکر میکرده که چقدر خوب میشه اگه با یه جسد رابطه جنسی داشته باشه. آگاستا چند بار سعی کرد که از پیتر جدا بشه، ولی هر بار پیتر تهدیدش میکرد، بهش میگفت که اگر پیشم بری یه بلایی سرت میارم، میکشمت. تازه با اینکه خودش به آگاستا خیانت میکرد، با 1000 تا زن مختلف بهش خیانت میکرد، ولی به آگاستا میگفت که حق نداری حتی بهم خیانت کنی، باید توی این ازدواج بمونی، به منم وفادار باشی، با هیچ مرد دیگه حق نداری رابطه داشته باشی. قبلتر موقعی که پیتر افتاده بود زندان و به حرف نگهبانا گوش نمیداد، گفته بودم که خیلی آدم خودشیفته‌ای بود، خیلی فکر میکرد که کس خاصیه. واقعا پیتر خیلی از خود متشکر بود، فکر میکرد خیلی خوشگله، فکر میکرد خیلی خوشتیپه. بعضی وقتا موقعی که میخواست بره بیرون، بره با زنهای مختلف قرار بذاره به زنش خیانت بکنه، قبل اینکه از خونه بره بیرون میرفت توی آینه خودشو ورانداز میکرد، خودشو نگاه میکرد، زیر لب میگفت که وای چقدر من خوشگلم، چقدر من خوشتیپم. یه ماهوت پاکن داشت، یه دونه از این گردگیرای کوچولو داشت. البته ماهوت پاکن با گردگیر فرق میکنه. کلا یه دونه گردگیر کوچولو داشت، همیشه توی جیبشون رو نگم داشت. وقتایی که حس میکرد یه کوچولو کت شلوارش یا یه کوچولو کفشش کثیف شده، سریع اونو در می آورد و کفش و لباسش رو تمیز میکرد. خیلی خوبه ها آدم به خودش برسه، نه که بد باشه. از یه طرف دیگه یه چیزی که واقعا خیلی خیلی جالبه اینه که اون دوران که واقعا خیلی سال پیشه، زمانی که اصلا حتی عکسایی که این پرونده موجوده همه سیاه‌سفیده، من خودم رنگیشون کردم. ببینید چقدر این پرونده قدیمیه. اون دوران پیتر روتین پوستی داشت. من توی 2024 روتین پوستی ندارم.
بعد پیتر اون موقع ها رو تیم پوستی داشت، یعنی ماسکای دستساز و کرمای دستساز و اینجور چیزا به پوستش میزد. یه روز موقعی که توی خیابون داشت میچرخید با یه خانمی به اسم ماریا آشنا میشه. نمیدونم ماریا کارگر جنسی بوده یا نه، ولی من حس میکنم که بوده، به خاطر اینکه یه مقدار که با هم صحبت میکنن، یه کم که با هم دیگه لاس میزنن، بلافاصله بعدش میرن خونه این ماریا که رابطه جنسی داشته باشن. خب به نظر من آدم عادی، اگر که تو مثلا کارت همچین چیزی نباشه، انقدر سریع یه مرد خونه خودت نمیبری. به هر حال با هم دیگه میرن خونه ماریا و رابطه جنسی رو شروع میکنن. موقعی که رابطه جنسی رو شروع میکنن، بعد چند دقیقه پیتر دستاشو دور گردن ماریا حلقه میکنه و شروع میکنه به فشار دادن. ماریا خیلی میترسه. به هر شکلی که بود خودش از زیر دست و پای پیتر خلاص میکنه و فرار میکنه، میره توی خیابون شروع میکنه به داد زدن. همون موقع هم پیتر فرار میکنه، موفق نمیشن که پیتر رو بگیرنش. توی اون دوران خیانت کردن جرم به حساب میومد. اگر که میفهمیدن یه مرد متأهل داره به زنش خیانت میکنه، ممکن بود حتی زندونش کنن. به خاطر همینم از موقعی که دیگه پیتر فهمید کم کم ممکنه لو بره، ممکن بود به خاطر خیانتاش لو بره، به هر دختری که دوست میشد میگفت اسم من فریتزه. با یه دختری به اسم تیدا دوست میشه که اون دختر کم سن و سال بود که خدمتکار بود. تا حالا توی عمرش تیدا رابطه جنسی نداشت. اولین رابطه جنسیشو با پیتر تجربه کرد. پیتر هم خب اهل رابطه جنسیه، خیلی نرمال نیست دیگه. با تیدا رابطه جنسی خشن داشت. تیدا از همه جا بیخبر فکر میکرد که خب همه رابطه‌های جنسی مدلی ان، همشون با خشونتن، چون پیتر بهش اینجور میگفت این کاری که ما داریم میکنیم همین مدلی ان. در کنار تیدا، پیتر با یه دختر دیگه هم به اسم مک رابطه داشت، با یه دختر دیگه به اسم ماریا رابطه داشت، با 1000 نفر بود. تا اینکه بالاخره آگاستا میفهمه که پیتر بهش خیانت کرده، خونه پرتش میکنه بیرون. از اون برم تیدا و مک و ماریا هم میفهمن، میرن از پیتر شکایت میکنن. از جایی که خب خیانت جرم بود، پیتر رو دستگیرش میکنن. پیتر بعد از 8 ماه از زندان آزاد میشه. از اونجایی که خب جایی رو نداشته بره، میره التماس میکنه به زنش، بهش میگه که من واقعا متاسفم، دیگه این کار نمیکنم، و خب آگاستا هم میبخشتش و دوباره راش میده توی خونه. الان دوباره میل به آتیش زدن توی وجود پیتر بیدار شده بود. دیگه حیوانات رو فراموش کرده بود، رابطه‌های جنسی خشن رو فراموش کرده بود، البته به صورت موقت. تصمیم گرفت که دوباره بره این ور اون ور آتیش بزنه. کلا این چیزایی که توی وجود پیتر بود خیلی عشقی یهو می اومدن بیرون. پیتر هم از همون موقع هر جا میرسید، هر جا که عشقش میکشید، شروع میکرد به آتیش سوزی. میرفت انبار کاه آتیش میزد، میرفت طویل آتیش میزد. قدیم در همین حد بود، ولی یواش یواش میرفت جنگلا، خونه ها، مغازه ها، هر جایی رو که عشقش میکشید با آتیش میکشید. و خب یه چیزی که برای من واقعا جالبه اینه که خب مغازه ها، خونه ها، مزارع، طویله ها، هر جا همیشه خالی نیستن. قطعاً یه آدم‌هایی یا حتی توی اون طویله ها یه حیوانایی بودن، و یعنی حتی ممکنه پیتر با این آتیش زدناش حتی باعث کشته شدن یه سری افراد شده باشه، باعث سوختن یه سری افراد شده باشه، که خب میگم به خاطر قدیمی بودن پرونده در مورد این مسائل خیلی ریز ما اطلاعی نداریم. روش پیتر کلا اینجوری بود که از یه جای خوشش میومد، میرفت آتیشش میزد، میرفت دور وای میستاد و فقط نگاه میکرد، و خب با نگاه کردن به این هیجان، به اورگاسم جنسی میرسید. حتی پیتر شدیداً فانتزی آتیش زدن یتیم خونه رو داشت. توی تصوراتش، توی ذهنش به این فکر میکرد که خب الان داره یه یتیم خونه رو آتیش میزنه. بعد از تصور شنیدن جیغ و داد و ناله های بچه های کوچیک، از تصور ترسشون به ارگاسم جنسی میرسید. چند بارم تلاش کرد که یتیم خونه رو آتیش بزنه، ولی خب موفق نشد. حتی بعضی وقتا وقتی که یه جایی رو آتیش میزد، بعد میرفت دور وای میستاد، از دور نگاه میکرد، خب مردم هم میدیدن میومدن، بعد همه سعی میکردن آتیشو خاموش کنن. حتی بعضی وقتا مردم از پیتر هم میخواستن که بیاد و توی خاموش کردن آتیش بهشون کمک کنه، و پیتر هم همین کارو میکرد، میرفت سطل آب برمیداشت، میرفت آتیشو خاموش میکرد. چند بار وقتی که حین این آتیش سوزیایی که راه انداخته بود مردم ازش کمک میخواستن، انقدر هیجان زده میشد که بدون اینکه بره بهشون کمک بکنه میدوید میرفت توی جنگل، یه جای دور که کسی نبینتش، و از فرط هیجان خودارضایی میکرد. میرسیم به سال 1929 در حالی که پیتر 46 سالشه. چندین سال گذشته بود، توی تمام این سالها خیلی خیلی کارها انجام داده بود، از قتل و تجاوز بگیر، آتش سوزی، تجاوز به حیوان، تجاوز به آدم،
هر چیزی که بتونید فکرش رو بکنید. ولی خب در نهایت توی فوریه 1929 پیتر تصمیم گرفت که بدترین قتل عمرش رو مرتکب بشه. توی این سالا در کنار اینکه پیتر خیلی کار انجام داده بود، یه مدت‌هایی رو هم استراحت می‌کرد. یه تایمایی رو به خودش استراحت میداد، به خاطر اینکه یهو میترسید نکنه گیر بیفته. میگفت دست نگه دارم، آبا که از آسیاب افتاد دوباره شروع بکنم. فوریه 1929 پیتر یه خانمی به اسم آپولونیا رو توی خیابون میبینه. نمیره باهاش صحبت بکنه، نمیره سر حرف باهاش باز بکنه، میره پشت سرش، اون خانم از پشت میگیره و زیر گوشش خیلی آروم میگه که جیغ نزن. بعد خانومو کشون میبره پشت بوته ها، چاقوش از جیبش در میاره و 24 بار به اون خانم ضربه میزنه. بدون اینکه بهش تجاوز بکنه، با دیدن خونی که از بدن آپولونیا میزنه بیرون، پیتر به اورگاسم جنسی میرسه و بعدم از اونجا فرار میکنه. پیتر خیالش راحت بود که آپولونیا رو کشته. 24 ضربه چاقو واقعا چیز کمی نیست. ولی خب در کمال تعجب چند روز بعد توی روزنامه میخونه که اون خانم زنده مونده. بعدم رفته بوده پیش پلیس و در مورد کسی که بهش حمله کرده بوده صحبت کرده. یه چند روزی پیتر دست نگه میداره و 5 روز بعد میره کنار یه کلیسایی که توی محلشون بوده همجور میپلکیده تا اینکه میبینه یه دختر 8 ساله به اسم روزا از توی کلیسا میاد بیرون. روزا داشته میرفته سمت خونهشون. پیتر میره بهش میگه که سلام، حالت چطوره، اسمت چیه، کجا داری میری؟ دخترم خب دختر کوچولویی بوده، خیلی ساده بوده. به پیتر میگه که اسم من روزا، دارم میرم خونمون. پیتر بهش میگه که خب تنهایی، یه وقت مثلا اتفاقی واسط میفته و اینا، بذار من تا خونتون همراهیت بکنم. روزا قبول میکنه و همراه با پیتر راه میفته سمت خونهشون. ولی وسطای راه پیتر روزا رو میکشونه پشت بوته ها و اونجا خفش میکنه. بعدم به جسد روزا تجاوز میکنه. این واسه پیتر کافی نبود. پیتر باید خون میدید تا به اون لذت واقعی برسه. پس قیچی رو که از قبل با خودش آورده بود و از توی جیبش در آورد، شروع کرد به قفسه سینه روزا ضربه زدن. بعدم سر روزا رو گرفت و انقدر به تخت سنگی که اون گوشه بود کوبید که از سرش هم خون زد بیرون. بعد از دیدن خونی که از سینه و از سر روزا زد بیرون، پیتر به اورگاسم جنسی رسید. اگه یادتون باشه خیلی قبلتر، زمانی که پیتر جوان‌تر بود، تجربه مکیدن خون حیوونا رو داشت. خون اون قو رو مکیده بود. این بار یک لحظه یاد اون دوران افتاد و با خودش گفت که چرا که نه، بذار دوباره اون حس رو تجربه بکنم. واسه همینم اون خونی که از بدن روزا اومده بود بیرون رو نوشید. بعد از خوردن خون روزا دوباره به اورگاسم جنسی میرسه. بعدم میره خونه، خودشو تمیز میکنه، حمام میکنه، بعدم میره سینما. بعد اینکه از سینما برمیگرده خونه، یه لحظه با خودش میگه که نکنه یه نفر منو دیده باشه، نکنه الان جسد روزا رو پیدا کرده باشن، یه ردی از من اونجا مونده باشه. واسه همینم برمیگرده سر صحنه جرم، همون جایی که روزا رو کشته بوده. میبینه که نه، هنوز کسی نیومده، هنوز کسی جسد روزا رو پیدا نکرده. واسه همینم با خودش میگه که خب بذار جسدش رو آتیش بزنم، اینجوری هم ردی از خودم به جا نمیذارم، هم این که خیلی کیف میده بهم. جسد روزا رو آتیش میزنه و از اونجا میره. موقعی که جسد روزا رو پیدا میکنن، انقدر بلاملا سر جسدش اومده بوده، هم اینکه خب به جسدش تجاوز شده بوده، هم سوزونده بودنش، هم سرش خونی بوده، هم سینش. کلا اتفاقای خیلی بدی واسه جسدش افتاده بوده. واقعا نمیتونستن بفهمن که کی و به چه دلیل این همه بلا سر یه دختر بچه 8 ساله آورده. واسه همینم واقعا هیچ ایده‌ای نداشتن که کار کیه و پیتر هم خیالش راحت بود که هیچ وقت قرار نیست گیر بیفته. 5 روز بعد از قتل روزا بود که پیتر میره توی خیابون دنبال تومه بعدیش. نمیتونه حالا بنا به هر دلیلی یه مؤنث پیدا بکنه. یه آقایی رو میبینه که اون آقا مست بوده، ولی خب آزاری به کسی نمیرسونده، داشته تلو میخورده توی خیابون. پیتر بهش حمله میکنه. با قیچی که داشته به اون آقا چند بار ضربه میزنه. نه تنها با دیدن خون اون آقا به اورگاسم جنسی میرسه، بلکه قبل از اینکه از اونجا بره از خون اون آقا هم میخوره. از بعد اون آقا هم باز دوباره پیتر به خیلی از آدم‌های اتفاقی حمله میکنه، کسایی که ما اسمشون رو نمیدونیم، جزئیات رو نمیدونیم. ولی چیزی که مشخصه اینه که خیلی از اون اشخاص زنده موندن و رفتن پیش پلیس، ولی چون اکثر حمله ها از پشت سر بوده یا توی تاریکی شب بوده، نمیتونستن چهره پیتر رو توصیف بکنن. حالا اینکه خیلیاشون زنده موندن اینو نشون میده که پیتر خیلی هدفش کشتن نبوده. یعنی بعضی از قاتلا با کشتن لذت میبرن، پیتر بیشتر هدفش
دیدن خون بوده، بیشتر اون خونه بوده که پیتر رو به وجد می آورده. اینکه قربانیش زنده بمونه یا بمیره واقعا واسش مهم نبوده. دو تا اتفاق خیلی عجیب بعد از اون میفته که واقعا اینجوری میشه فهمید پیتر هر چیزی که خودش حس میکرد جذابه و هیجان انگیزه در کنارش به ارگاسم جنسی میرسوندش. مثلا یه بار که میخواسته یه خانمی رو خفت بکنه، خانم خیلی زرنگ بوده، با چترش میزنه توی سر پیتر. پیتر از این حرکت خوشش میاد. بعد از اینکه زنه با چتر میزنتش به ارگاسم جنسی میرسه. یا یه بار دیگه هم که با یه خانمی توی رستوران قرار گذاشته بوده، از زیر میز پای خانم رو داشته لمس میکرده. خانم خوشش نمیاد از این کار، بلند میشه از جاش یه دونه چک میخوابونه زیر گوش پیتر. پیتر هم عصبانی میشه، یه مش میزنه توی صورت اون خانمه، از دهن خانم خون میزنه بیرون. پیتر هم جلوی همه، جلوی مشتریا، جلوی پیش خدمت‌ها میپره روی خانمه. لبش خونی شده بوده، لبشو میزنه روی لب خانمه، نه اینکه ببوسه، خون لب اون خانمه رو شروع میکنه به مکیدن جلوی همه. و واقعا برای من خیلی صحنه عجیبی. اگه من یه روزی همچین چیزی رو ببینم واقعا دیگه اون آدم سابق نمیشم. بعد اینکه جلوی همه خون اون خانم رو میمکه، همه میبینن که شلوار پیتر خیس میشه، به ارگاسم میرسه همون لحظه، بعدم از اونجا فرار میکنه. تا چندین ماه آینده پیتر به کلی آدم حمله میکنه و خب خونشون رو مینوشه. خیلی هاشون کشته شدن، خیلی هاشون زنده موندن و پلیس بالاخره میفهمه که یه اتفاقایی داره توی شهر میفته، چون یه سری افراد پیدا میشدن، یا حالا خودشون شخصا میرفتن شکایت میکردن، یا یه سری اجساد پیدا میشد که نشون میداد یه قاتل سریالی تو سطح شهر راه افتاده و در کنار اینکه خب حمله میکنه و میکشه، خون قربانیاش رو هم میمکه. واسه همینم پلیس از روزنامه محلی کمک میخواد. بهشون میگه که یه مقاله بنویسید که اگر کسی هم در مورد این قتل اطلاعاتی داره بهمون کمک بکنه. و از همون موقع بود که پیتر کرتن لقب خوناشام دوسلدورف رو میگیره. هم مردم خیلی ترسیده بودن، هم خود پیتر میترسید که گیر بیفته. همزمان با پیتر یه قاتل سریالی دیگه همون موقع توی آلمان فعالیت میکرد به اسم هانس استراسبرگ که متدش اینجوری بود که قربانیاشو گیر مینداخت، خفتشون میکرد و بعدم با طناب خفشون میکرد. این هانسو پلیس تونست دستگیرش بکنه. موقعی که هانسو دستگیر کردن، نه تنها به قتلای خودش اعتراف کرد، بلکه قتلای پیتر رو هم گردن گرفت. یعنی میگفت که این اجسادی هم که پیدا میکنید رد دندون دارن و خونشون مکیده شده، یا همون قربانیایی که اومده بودن شکایت کردن، میگفت اینا هم کار من بوده. خلاصه هانس رو دستگیرش میکنن، بعدم خب محاکمش میکنن و توی یه بیمارستان روانی بستریش میکنن. دیگه همه خوشحال بودن از اینکه خوناشام دوسلدورف دستگیر شده. دیگه الان همه آروم شده بودن، فکر میکردن که قاتل اصلی رو گیر انداختن. پیتر هم به خاطر اینکه خب خیلی عجیب غریب به نظر نرسه یه مدت فعالیت نمیکنه، چون اگر که خب الان قاتل دستگیر شده و گرفتنش، پیتر فعالیت بکنه، میفهمن که خب نه، اینا قاتل واقعی رو به دام ننداختن، قاتل اصلی هنوز اون بیرونه. واسه همینم تا آگوست 1929 دیگه هیچ قتلی، کلا هیچ حرکتی نمیزنه، هیچ قتلی مرتکب نمیشه. یه روز که پیتر داشت توی پارک قدم میزد، دید یه خانمی که اسمش ماریاهان بود تنها نشسته روی نیمکت. میره کنارش میشینه، خیلی مؤدب، خیلی محترم سر صحبتو باهاش باز میکنه. بعدم آخرش ازش میخواد که اگر که میتونه، اگه وقتش خالیه، یه روز با هم دیگه قرار بذارن. یه روزی رو مشخص میکنن و با هم دیگه مثل دو تا آدم معمولی میرن رستوران، غذا میخورن. بعد از اینکه از رستوران میان بیرون، خب خانم هم از پیتر خوشش اومده بوده. پیتر بهش پیشنهاد میده که برن توی یه پارک قدم بزنن. موقعی که میرن تو پارک قدم بزنن، اینجاش خیلی عجیبه، تو پارک با هم دیگه سکس میکنن. چجوری میتونی تو پارک سکس بکنی؟ نمیدونم. توی پارک با هم دیگه سکس میکنن. خب سکس خالی واسه پیتر جذاب نبود، واسه همینم بعد از چند دقیقه شروع میکنه به خفه کردن ماریا. خفه کردن هم واسهش کافی نبود، قیچیشو در میاره و یک عالمه ضربه به بدن ماریا میزنه و تا 3 ساعت بعد همزمان خون ماریا رو مینوشیده و همزمان با نوشیدن خونش خود ارضایی میکرد. بعد از اینکه پیتر ارضا شد، جسد ماریا رو پرت کرد توی یه گودالی که همون اطراف بود و بعدم برگشت خونه. خب سر تا پاش خونی بود. فکر میکرد که زنش خوابه، ولی آگاستا بیدار بود. یهو پیتر رو با اون وضعیت دید، بهش گفت که چی شده، چرا سر تا پات خونیه؟ پیتر هم یه داستانی سرهم میکنه و میگه که دعوا کردم، دعوای خیلی شدید کردم، برای همینم اینجوری خونی شدم، اتفاقی نیفتاده، نگران نباش. حالا خدا میدونه آگاستا یا قبول میکنه یا قبول نمیکنه، ولی در صورت اون بحث ادامه نمیده و دیگه چیزی از پیتر نمیپرسه. پیتر اون شب خیلی میترسه، با خودش میگه که
اولا زنم منو این شکلی دیده، خونین و مالین، بعدم نکنه یه نفر جسد ماریا رو پیدا بکنه، واسه همینم دوباره برمیگرده همون جایی که ماریا رو کشته بوده، میبینه که نه، هنوز کسی نیومده، پلیس نیومده، جسد ماریا رو هنوز کسی پیدا نکرده. پس یه گودال خیلی عمیق میشنه و جسد ماریا رو دفنش میکنه همونجا. باز دوباره پیتر تا چندین ماه آینده خیلیا رو خفه میکنه، یه دختری به اسم انی رو خفش میکنه، جسدش رو توی رودخونه میندازه، به کلی دختر دیگه حمله میکنه. از اونجایی که حمله ها و قتل‌ها دوباره ادامه پیدا کرده بود، مردم به این نتیجه رسیدن که احتمالاً یا قاتل اشتباهی رو دستگیر کردن یا اینکه قاتل اصلی هنوز اون بیرونه، چون پیتر همچنان داشت فعالیت میکرد. 24 آگوست 1929 یه کارناوال محلی اومده بود توی شهر. همه مردم جمع شده بودن، رفته بودن داشتن کارناوال رو نگاه میکردن. توی اون جمعیت هم 2 دختر بچه بودن. 2 خواهر به اسمای لویزا که 14 سالش بود و یک گرترود دیگه، همونطور که بهتون گفتم گرترود اسم آلمانیه و گرترودهای زیادی توی این پرونده هستن. خواهرش گرترود که 5 سالش بود. اونا اونجا وایساده بودن و داشتن کارناوال رو نگاه میکردن که پیتر میره کنارشون وای میسه، باشون حال احوال میکنه. بعد به لویزا میگه اگه بتونی بری داخل کارناوال از اونجا واسه من سیگار بخری، من بهت پول میدم. لویزا هم خب قبول میکنه، دوست داشته که یه پولی گیرش بیاد دیگه. پیتر بهش میگه که برو داخل و یه مقدار پول بهش میده. لویزا دست گرترود رو میگیره که با هم دیگه برن. پیتر بهش میگه که لازم نیست خواهرتو ببری، من اینجا منتظر میمونم، مواظبت میکنم از خواهرت تا تو بری و برگردی. لویزا هم قبول میکنه و میره داخل که واسه پیتر سیگار بگیره. پیتر گرترود رو به زور میکشونه توی جنگل و اونجا گلوشو میبره. بعد دوباره برمیگرده جای قبلی و منتظر لویزا میمونه. لویزا سیگار خریده بود. برمیگرده پیش پیتر و سیگار رو بهش میده. این برابر نگاه میکنه، میبینه خواهرش نیست. بهش میگه که خواهرم کجاست؟ پیتر میگه بیا ببرمت پیش خواهرت. بعدم لویزا رو کشون میبره توی جنگل. همون موقع لویزا چشمش به جسد خواهرش میفته و شروع میکنه به جیغ زدن. پیتر همون موقع گلوی لویزا رو هم میبره. تا چندین ساعت آینده همزمان خون 2 خواهرها رو میخورده و خودارضایی میکرده. فردا اجساد خواهرها رو پیدا کردن. پیتر هم طبق معمول رفت توی جمعیت و نگاه میکرد و هیجان زده میشد. فردای اون روز پیتر یه خانومی رو میبره اونجا سر قرار توی همون کارناوال. بعد خانومه رو میکشونه توی جنگل و اونجا به خانومه تجاوز میکنه. بعدم با چکشی که از قبل به خودش آورده بوده به سر اون خانم ضربه میزنه. به خاطر اینکه میخواسته پلیس رو گمراه بکنه. پلیس داشت دنبال شخصی میگشت که با قیچی به قربانیاش حمله میکرد و الان که پیتر با چکش به سر اون خانم ضربه زده بود میتونست باعث گمراهی پلیس بشه. پیتر با چکش انقدر به سر اون خانم محکم ضربه زده بود که دسته چکش ازش جدا شد. خون اون خانم رو دید و به ارگاسم رسید و بعدم از اونجا فرار کرد. خیلی عجیبه، ولی اون خانم زنده میمونه با اینکه چکش توی سرش خورده بوده. ولی هم به خاطر اینکه خب حافظش دچار مشکل شده بود، هم خب تاریک بود، نتونسته بود چهره پیتر رو دقیق ببینه، نتونست واسه پلیس توصیفش بکنه. 7 نوامبر 1929 پیتر یه گرترود 5 ساله دیگه رو هم پیدا میکنه، میدزده، میبرتش یه گوشه و بهش چندین ضربه چاقو میزنه، بعد بهش تجاوز میکنه و بعدم با دیدن خونش به ارگاسم جنسی میرسه. پیتر انقدر خیالش راحت بود که گیر نمیافته، انقدر به خودش مغرور شده بود که یه نامه واسه پلیس مینویسه. توی اون نامه قتلا رو گردن میگیره، جای جسد گرترود و گرترود آخریه، همون گرترود 5 ساله، جای جسد اون به اضافه جای جسد ماریا هان رو که خودش دفنش کرده بوده رو واسه پلیس میگه. بعدم یه نقشه رو هم ضمیمه میکنه، روی نقشه اونجاها رو علامت میزنه. وقتی که پلیسا میرن سراغ اجساد، خب دوباره همه فهمیده بودن که باز قاتل داره فعالیت میکنه. پس پیتر باز هم یه مدتی استراحت میکنه و دست به هیچ حمله‌ای نمیزنه. ماه آپریل بود که پیتر با زنی به اسم شارلوت آشنا شد. موقعی که با شارلوت رفته بود سر قرار، شارلوت خیلی مضطرب بود. شارلوت انقدر مضطرب بود که پیتر بهش میگه که چیه، چرا انقدر استرس داری، چرا انقدر میترسی، نکنه فکر کردی من خونه‌شوم دوسلدورفم. که شارلوت هم بهش میگه که نه بابا، من همچین فکری نکردم. ولی خب شارلوت واقعا خبر نداشت که پیتر واقعا خونه‌شوم دوسلدورفه. بعد از قرار موقعی که رفتن توی پارک قدم بزنن و موقعی که پیتر می‌خواست یعنی کشون ببرتش ته پارک تا کارش رو انجام بده، با چکش بهش حمله میکنه. من نمیدونم این چکشه چه قدی بوده که با خودش همه جا میبردتش. با چکش بهش حمله میکنه. شارلوت همون موقع دستشو اینجوری میاره جلو صورتش، چکش میخوره به استخونای دستش، تمام انگشتاش خورد میشه، تمام انگشتاش میشکنه، ولی خب همین باعث میشه که جون سالم به در ببره.
شارلوت هم رفت اداره پلیس ولی نتونست اطلاعات دقیقی از چهره پیتر بده. بالاخره میرسیم به آخرین قربانی پیتر، 14 می 1930. پیتر توی ایستگاه راهن داشته واسه خودش همجوری میپلکیده دنبال تومه جدید که چشمش به یه خانومی میفته که یه آقایی مزاحمش شده بوده. میره با اون آقا بحث میکنه، اون خانم از دست اون آقا نجات میده. خب اون خانم هم خیلی خوشحال میشه از اینکه یه نفر مردونگی کرده و اومده نجاتش داده. اینجور وقتا طرفو به شکل یه قهرمان میبینی. اون زن اسمش ماریا بود. بعد از اینکه یکم با پیتر صحبت کرد، از پیتر خوشش اومده بود، پیتر دعوتش میکنه خونه خودش، یعنی خونه‌ای که با آگاستا توش زندگی میکرده. این اولین و آخرین باری بود که پیتر همچین کاری کرد. معمولا هیچ وقت این کارو نمیکرد. واقعا من نمیدونم اون لحظه چی میشه، یعنی انقدر واقعا از ماریا خوشش اومده بوده، چون اتفاقات بعدی باز از اینم عجیب تره. ماریا قبول میکنه. فردای اون روز میره خونه پیتر، در واقع خونه‌ای که با آگاستا زندگی میکرده، ولی مضطرب بوده، نمیخواسته رابطه جنسی داشته باشه. پیتر بهش میگه که خب بیا با هم سکس کنیم. ماریا میگه نه. پیتر هم میگه باشه اشکالی نداره، هر جور که تو راحتی. خیلی عجیبه ها، از پیتر همچین چیزی واقعا بعیده. که من یه حدسی میزنم. حدس من اینه که به خاطر اینکه پیتر هر لحظه میترسیده نکنه آگاستا سر برسه، ترجیح داده خیلی پافشاری نکنه. حالا که خب ماریا نمیخواد، پس ببرمش بیرون از اینجا. حالا محترمانه ببرمش، ولی خب کارم اون بیرون باشه انجام بدم، چون همین هم میشه. پیتر درسته که به ماریا احترام میذاره، بهش میگه که باشه هر چی تو بگی. بعد بهش میگه که خب من تا ایستگاه باهات میام که برگردی خونه خودت. ولی خب وسط راه پیتر خفتش میکنه، میبرتش یه گوشه و بهش تجاوز میکنه. و باز اینجا هم عجیبه، فقط بهش تجاوز میکنه، نه کتکش میزنه نه خشونتی. البته خب تجاوز خشونته، ولی منظورم از این بابته که نه خفش میکنه نه بهش چاقو میزنه، هیچی. یعنی همونجا هم با تجاوز به اورگاسم میرسه، یعنی دیدن خون هم دیگه واسش لازم نبوده. ماریا انقدر ترسیده بود که موقعی که برمیگرده خونه، از یه طرف خب روش نمیشد، خجالت میکشید به کسی این قضیه رو بگه، از یه طرف میترسید کسی حرفشو باور نکنه. میره همه چی رو توی یه نامه مینویسه و واسه دوستش پست میکنه. ماریا انقدر استرس داشت که آدرس رو اشتباه مینویسه، پلاک خونه دوستش رو اشتباه مینویسه. واسه همینم نامه میرسه در خونه یه نفر دیگه که اتفاقا اون شخصی که نامه رو میگیره هم یه خانم بوده. نامه رو میخونه و میفهمه که داستان از چه قراره. میره به پلیس خبر میده. پلیسا هم میان پیش ماریا، میگن که آره ما این نامه رو خوندیم و الان میدونیم که چه اتفاقی واسه تو اومده و ما حدس میزنیم این شخصی که این کارو با تو انجام داده در واقع خوناشام دوسلدورفه. به ماریا میگن آدرسشو داری؟ ماریا میگه که آره. به هر حال ماریا رفته بوده خونه مشترک پیتر و آگاستا، اونجا رو بلد بوده. موقعی که با پلیسا میرن اونجا، پیتر اتفاقا همزمان با پلیسا میرسه در خونه خودش، ولی فرار میکنه. پلیسا موفق نمیشن بگیرنش. یه چند روزی رو توی یه موتل میره قایم میشه. حسابی ترسیده بوده. پیتر بالاخره به این نتیجه رسید که قایم شدن فایده نداره، تا ابد نمیتونه از دست پلیس فرار بکنه، نمیتونه هم همینجور آواره باشه. پس یه فکری به ذهنش میرسه. میره خونش، با آگاستا صحبت میکنه، همه چی رو واسش تعریف میکنه. آگاستا زبونش بند اومده بوده. حالا درسته من گفتم که آگاستا خودش هم قتل مرتکب شده بوده، ولی کاری که آگاستا کرده بود اصلا قابل مقایسه با کارهایی که پیتر توی تمام این سال انجام داده بود نبود. واسه همینم واقعا شوکه میشه. ولی خب پیتر فقط نیومده بود که اینو واسش تعریف کنه. پیتر ظاهرا یه احساس عذاب وجدانی داشته، احساس می‌کرده یه دینی نسبت به آگاستا داره. بهش میگه که ببین واسه پیدا کردن من یه جایزه تعیین کردن، برو منو لو بده، جایزه رو بگیر که حداقل حالا که من دیگه نیستم و قرار دستگیر بشم، تو از نظر مالی توی رفاه باشی. آگاستا هم همین کارو میکنه. میره پیتر رو به پلیس لو میده و یه روز که پیتر رفته بوده توی کلیسا، در واقع عمدی بوده همه چیز، پلیس میاد توی کلیسا، پیتر رو دستگیرش میکنه. پیتر حافظه خیلی خوبی داشت. تمام این چیزایی که الان من به شما گفتم توی کتاب‌ها و مقالات مختلف خب چاپ شده، تمام اینا از دهن خود پیتر اومده بیرون. واسه همینم خیلی از جزئیات این ماجرا مشخص نیست، چون پیتر مثلا یه نفر رو زده، فرار کرده، وای نستاده ببینه اون آدم زنده میمونه یا میمیره. برای همینم موثر نوشته، خیلی از قربانی‌ها خبر نداریم، ولی حافظش عالی بود. از زمان بچگیش تا لحظه آخر رو
مو به مو واسه همه تعریف میکنه و خیلی جالبه. حتی موقع بازجویی، موقعی که داشته این چیزها رو برای پلیس تعریف میکرده، آخر سر به ارگاسم جنسی میرسه از فرط هیجان کارهایی که مرتکب شده بوده. سرجم پیتر خودش به 70 فقره قتل و اقدام به قتل و تجاوز و حمله اعتراف میکنه، ولی فقط 9 تاش رسما ثابت میشه. آپریل 1931 دادگاه پیتر در حالی برگزار میشه که تیم دفاعیش خیلی سخت تلاش میکنن پیتر رو دیوونه جلوه بدن، ولی خب بعد از بررسی‌هایی که انجام شده بود مشخص شد که پیتر به هیچ عنوان دیوونه نبوده، تو سلامت عقلی کامل خودش بوده و همه این کارا رو وقتی انجام میداده از روی دیوونگی نبوده. پیتر اصلاً و ابداً ابراز پشیمونی نکرد. دادگاهاش 10 روز تمام طول کشید تا بالاخره پیتر به تمام اون 9 قتل متهم و به اعدام محکوم شد. اعدام با گیوتین یا گیلتین. 3 ماه بعد توی ماه جولای پیتر رو بردنش توی حیاط تا اعدامش بکنن. قبل از اینکه اعدامش کنن بهش گفتن که حرف خاصی داری بزنی. پیتر هم گفت که بهم بگید. اگه سرم با گیوتین قطع بشه، شنواییم بلافاصله از کار میفته؟ یعنی اینجور نیست که سرم قطع شه ولی گوشام همچنان بشنوه؟ به خاطر اینکه میخوام بدونم آیا ممکنه بتونم صدای فوران شدن اون خونی که از گردنم میزنه بیرون رو حتی بعد از مرگم بشنوم یا نه. به خاطر اینکه این حس میتونه لذت بخشترین پایان واسه پایان دادن به تمام لذت‌های دنیا باشه. هیچکس جواب سوال پیتر رو اون لحظه بهش نمیده و پیتر اعدام میشه و کابوس دوسلدورف بالاخره تموم میشه. در مورد اینکه زن پیتر آیا اون پول رو گرفته یا نه اطلاعی ندارم. نمیدونم. شاید گرفته. شاید هم چون از اقوام خودش بوده نگرفته. نمیدونم. ولی امیدوارم گرفته باشه. محققا و دانشمندای مختلفی طی سالیان سال سر پیتر رو بررسی کردن. میخواستن بدونن تو مغز این بشر چی بوده که با هر چیزی این آدم به ارگاسم جنسی میرسیده. هر کاری کردن، هر آزمایشی انجام دادن، چیزی دستگیرشون نشد. یعنی مغز پیتر، سر پیتر یه مغز و یه سر معمولی بود، مثل سر بقیه، چیز خاصی عایدشون نشد. ولی خب سر پیتر توی موزه ویسکانسین آمریکا نگهداری میشه. عکسش رو شاید نتونم بذارم، ولی اگر که سرچش بکنید بزنید سر پیتر کرتن میاد سرش. خیلی هم وحشتناکه، خیلی کلش ترسناکه. اینم از پکیجینگ کل جرمایی که یه آدم میتونه مرتکب بشه در قالب یک ویدیو. امیدوارم که شب خوبی داشته باشید. تا ویدیو بعدی فعلا خداحافظ.